درود دوستان عزیز به آموزش افزایش قدرت سیستم و بین‌سازی گیم خوش اومدید. تو این ویدیو قرار از بزرگترین تا کوچکترین جزئیاتی که باعث افزایش قدرت سیستم شما میشه رو بهتون آموزش بدیم که شامل چک کردن سقف افزار، آپدیت کردن بایوس مادربرد، فعال کردن XMP، آپدیت ویندوز و کارت گرافیک و همونا رو بهینه کنیم برای گیم و در نهایت شما رو به یه سیستم عالی میرسونیم. در ضمن برای راحتی شما من تک تک این قسمت ها رو روی تایملاین گذاشتم و داخل دیسکریپشن نوشتم، میتونید برید بر اساس نیازتون اون قسمت ویدیو رو برید ببینید و اگه نظر منو میخوای تا آخرش من همراه باش که شاید یه چیزی جا انداخته باشی و بهش عمل کنی و سیستم قوی بشه. و از اون جایی که همچین آموزشی تو هیچ جای یوتیوب نیست کامل باشه، یعنی به این شکل کامل همه چیز از 0 تا 100 چک کرده باشه و کامل باشه نیست، حتما ما رو یه ساب و لایک بکن و هوامونو داشته باش و برای باقی دوستاتون این ویدیو بفرست به بهترین شکل و عملکرد خودش برسه. بریم برای این آموزش. خب اولین موردی که قرار با هم دیگه چکش کنیم اینه که ببینیم سقف افزارامون با هم دیگه میخورن یا نمیخورن. خب برای این کار کسایی که مادربرد ایسوس دارن میتونن به راحتی هرچه تمامتر، خب حالا از این نظر میخوام بگم که راحت باشید، یه سرچ ایسوس بزنید، خب بیاد بالا بخش حالا چیزش کنم، مثلا خود ایسوس رو بیارم بالا که دیگه زیاد گیج کننده نباشه. خب این قسمت سرچ، خب مادربردتون رو سرچ کنید، مثلا 690 مادربرد خودمه، خب مثلا من سری، خب ولی خب بخش ساپورتش رو میارید اونور کار نداشته باشید. خب این قسمت میاره خب راجع سی پی یو مموری ساپورت، خب اینو حتما بزنید که ببینید داخل این مادربردتون چه سی پی یو و رمی میتونه بهترین کیفیت به شما بده. خب مینویسه دیگه از بهترین سی پی یو دیگه تا میاد پایین سری ضعیف‌تر. خب میگه مثلا مادربرد من خب i9 مثلا 14900 فلان رو با این ورژن بایوس، یعنی ورژن بایوس من باید آپدیت بشه که جلوتر بهتون میگم. خب اینو میتونید با این ورژن بایوس شما استفاده کنید و برید جلو. خب این از بخش سی پی یو. حالا مثلا شما کاستماایز که حتما سی پی یو حتما i5 باشن، اینا رو نشون بده، اینا رو نشون بده، دستن زنید دیگه خودش بتون بهترین حالت ممکن رو نشون میده. این از این. خب میریم سراغ بخش مموری هم خیلی نیاز داریم. خب واسه کسایی گیم کار میکنن و به فضا زیاد از رم نیاز دارن، حتما باید شما دنبال رمایی بگردید که کلمه XMP داخلش باشه. واسه مادربردهای AMD اسمش یادم رفته، یک گزینه دیگه است، اونم همین شامل حالش میشه. داخل خود سایت AMD به همین شکل برید نشونتون میده. خب هر دو یه جورن، پس نگران نباشید. حالا چون ما ایسوس داریم این چیزا رو بهتون میگیم، خب از روی ایسوس داریم میگیم، پس بگردید دنبال رمایی که XMP دارن. خب و مثلا شما جی اسکیل داره که مثلا اینطور رم 16 گیگ باشه، دو تا 16 گیگ میشه 32 گیگ، این داستانا گذاشته واسمون که استفاده کنیم. خب این رم مثلا به کارمون میاد. خب دیگه شما میگردید داخل بازار میگه آقا من یه رم میخوام که XMP رو حتما ساپورت کنه، اینطور مشخصاتی داشته باشه، باسش انقدر باشه، چیز باشه، فلان باشه، همه رو بهش میگید، تهیه میکنید و استفاده میکنید. خب چرا میگم این کارا رو کنید؟ که هیچ کدومشون گلوگاه نشن و بهترین کیفیت شما از قطعاتتون بگیرید. خب هر کدوم از اینا ضعیف‌تر باشه، خب کمکاری کنه، باعث میشه بقیه هم کمکاری کنن و اون نتیجه که میخواید نداشته باشید. این از این. و حالا این از قضیه این که قطعاتمون چک کردیم و این داستانا. حالا چک کردیم، چیز کردیم، میام این پایین، بذارم اینو بردارم، میام این پایین و داخل تکست منیجر هم میریم، بیارمش اینجا، درصدا رو حتما چک کنید. خب سیستم حالت عادی باید اینطور آماری رو به شما نشون بده. خب هر گونه، حالا به تصویر هم چیز نشه، چیزش کنم، هر گونه آمار اشتباهی رو به شما نشون داد، یعنی زیاد داشت کار میکرد، یه جای کار میلنگه که یا ربط داره به آپدیت کردن ویندوز یا ربط داره به آپدیت کردن گرافیک. خب پس این در نظر داشته باشه که جلوتر بهشون میرسیم. پس یکی شد این آمار با این شکلی باشه حتما، چون من خیلی میبینم مثلا سیستم روشن میکنن یا سی پی یو رو 80 یا مثلا این قسمت میام اینجا جی پی یوش هم تی عادی، خب اومد رو مثلا داره 60% کار میکنه. خب که اینا مشکلات آپدیت کردن گرافیک و داستانا هستن. الان من نباید این شکلی باشه. چرا این شکلی رو 30%؟ چون بک‌گراندم متحرکه، بک‌گراند یکی مانیتور من متحرکه و دارم ضبط انجام میدم واسه این روسیه، وگرنه بعد پایینترم باشه. از این اینطور آماری باید داشته باشید شما. خب و حالا تو بخش مموری هم که میخوام بگم، نگاه کنید
الان XMP من فعاله، از تمام باس رم هم داره استفاده میکنه. خب پس دیگه یعنی 2 تا اسلاید دارم، 2 تا اسلاید 16 گیگ دارم که شده سرجم 32 گیگ و داره از 3200 هرتزش استفاده میکنه باسی که داره و بهترین پرفورمنس رو به من میده. خب که اینا بهتون نشون میدم جلوتر که چطور اینو فعال کنید و چه کارهای انجام بدید. خب این شد از چک کردن قطعات. خب پس دیگه این کار خودتون رو برید چک کنید قطعاتتون رو، اگه دید مناسب بود داستانا بریم سراغ مرحله بعدی. خب بریم سراغ آپدیت کردن بایوس مادربرد. یکی از مهمترین کارهاییه که با حتما انجام بدیم خب که بهترین پرفورمنس رو از یه سیستم بگیریم. خب برای این کار میریم داخل مرورگرمون، سرچ میکنیم ایسوس، میاد بالا اینجا میزنیم و منتظر میمونیم بیاد. حتما سایت رو با یه DNS قوی یا یه چیش میگن همون قشنگن نمیدونم بگم اینجا فیلترش کردن داستانا گفتم دیگه باید استفاده کنید بیاره. حالا خب بچه‌ها سایت همون صفحه اول ایسوس اومد واسه AMD هم خودی حالا داستان خوش داره. داخل سایت AMD بخش ساپورت اسم مادربرد و حالا دانلود میکنید. حالا چون من ندارم دیگه نمیشه گفت اینجا. کافی اینو بزنیم، اسم مادربردمون رو می‌نویسیم Z690 P میاره و با ساپورتش کار داریم. خب این قسمت دقیقاً اسم مادربردتون دقیق می‌نویسید. خب بخش خیلی بخش حساسیه و بعد چیزی از قلم اندازیم یکم به دلیل کند بودن همون قضیه و وایسیم کامل لود بشه. الان کامل لود نشده. خب الان کامل لود شد. اوکی این قسمت درایو رو میزنیم میاد اینجا. با قسمت درایو کار نداریم، آپدیت ها خود مادربردن. خب مال خود مادربرد روی ویندوز. این ولش کن. تو بخش بایوس کار داریم، ما بایوس رو میزنیم، جدیدترین نسخه‌ش رو میزنید دانلود میکنید که اینجا میذاره خودش به صورت اتوماتیک. حالا سوال بزنید نسخه قدیمی تر میذاره ولی نسخه جدید ما همینه. خب اینو میذاریم و این از این. خب میزنیمش دانلود. من از قبل دانلودش کردم، حالا میریم سراغ اینکه بیاریمش. فقط قبلش باید یه فلش رو وصل کنید به سیستم، فرمتش کنید. یه از این قضیه تو این قسمت توی این قسمت میام اینجا پیداش میکنیم. حالا گیرش بیارم اینه. خب اینو میزنیم استرکش میکنیم داخل خود چیزمون، تو خود فلشمون مستقیم. خب این از این اینجا این دوتا رو میندازه. خب من این دوتا رو دیگه انداختم درسته دیگه روی این تو فلش هم هست. خب الان کافیه که مادربرد رو ریستارت کنیم و این سیستم رو ریستارت کنیم بریم داخل مادربرد. اون قسمت میگم چیکار کنید که مادربرد رو آپدیت کنیم. تو همونجا هم در مورد فعال کردن XMP هم بهتون میگم. این از این. بریم که سیستم رو ریستارت کنیم. خب دوستان سیستم رو ریستارت کردیم. این داستانا در روشن میشه. حتما دکمه دیلیت رو پشت سر هم بزنید خب که وارد بایوس مادربرد بشیم. خب حالا منتظریم بیاره. خب این قسمت دو تا کار اونجا انجام میشه. اول خب رماتون رو حتما دقت کنید. خب اینا که دو تایی میگیرید خب واسه مادربرد ایسوسی که 4 تا اسلاید دارن اوکی حتما به این شکل واردش کنید. اولی نه دومی وصل کنید، سومی نه چهارمی بذاریدش. اوکی یعنی به این شکل. حالا واسه شما هم در کیس باز بدم اگه توجه کنید نکن. اولین سوکت خالیه، دومی پره، سومی خالیه، چهارمی پره. اوکی پس به این شکل باید حتما بذارید. واسه رمایی که 2 اسلایدی هستن 4 تایی خب بماند. تکی هم خورو دومی حتما میذاریدش فقط و دیگه همینا. خب این از این. بعد این نکته دیگه XMP این قسمت اینجا فعال میشه ولی الان نه. باید حتما مطمئن شید که رمتون XMP ساپورت میکنه. 2 بایستون به آخرین نسخه رسیده باشه خب که بخواید فعالش کنید یا حداقل یه نسخه به روز باشه. خب این از این. وگرنه غیر از این صورت شما با صفحه بلو اسکرین روبرو میشید که 100% یا مشکل از رمه یا مشکل از مادربرده. اگه مادربرد رو آپدیت کردید و بلو اسکرین گرفتید بدونید که 100% رمتون مشکل داره. این از این. بی برو برگرد. خب این قسمت ادوانس مود ها F7 هم بزنید میاره. موس میزنم قسمت تولز حالا من تولز گفتم. اینجا میایم قسمت فلش رو میزنیم. فلشمون چند گیگ بود؟ 15 گیگ پیداش کردم اینه
میزنم روش. خب میاره اینجا. اسم مادربردم دقت میکنم حتما پرایمز 690p DDR4. خب D4 مینویسه. من چی دانلود کردم؟ پرایمز 690p DDR. تموم شد. نسخه این چنده؟ 3601. نسخه این چنده؟ 3212. خوبه. الان نسخه جدیدتر اومده. حداقل من آپدیت میکنم و شما نشون میدم. این از این. میزنم روش، میزنم یس. خودش شناسایی میکنین داستانا. اگه نسخه به نسخهش بخوره میگه آره، بعد میتونی نصبش کنی. خب اگه نباشه که نمیذاره، میزنید یس. خب سعی کنید مطمئن شید که دیگه برق نمیره، چون اگه برق بره داستانتون پیش میاد. خب وسط عادت خراب میشه این داستانا و به گاه اعظم میرید. معذرت میخوام حرفو میزنم ولی واقعا میرید. این از این. حالا راههایی داره که برگردیم ولی خیلی داستان میشه دیگه. حتما مطمئن شید که برق این داستانا نمیره و آپدیت رو بزنید. خب حالا امیدوارم واسه برق نره چون زور برق رفت. این از این دیگه. حالا ویدیو استارتش میبرم بالا، ببین چطور آپدیت میشه این داستان و جلوتر بهتون توضیح میدم. خب آپدیتش تموم شد. خودش اوکی میشه، ریستارت میشه این داستانا، دوباره روشن میشه. بعدش با این صفحه احتمال زیاد روبرو میشید. بذار بیاره. خب میذاری کار خودش رو انجام بده، دست به هیچی نمیزنید. خب این قسمت اومد. اینجا اصلا میخواد که F1 رو بزنید و مادربرد شروع میکنه به راه اندازی داستانا. حالا ازتون میخواد XMP هم غیر فعال شده خودشون، اینو فعالش میکنید حتما. یه از این و بهش میگید از بوت ویندوز استفاده کن واسه ران شدن این داستانا. یه F8 بزنم. این از این. حالا دوباره فکرم ریستار بشه، من اصلا XMP فعال شد، نمیدونم. خب الان سیستم اومد بالا. خب حالا بذاری تا من تا وقت هست یه چیزی بهتون نشون بدم. فکر کنم XMP فعال نشد. خب ولی این قسمت نه تکست منیجر میام. این قسمت دیدید الان XMP که فعال نیست این شکلی شد، دیدید باز از 3200 پرید. خب حالا واسه فعال کردنش کافیه که شما دوباره سیستم رو ریستارت کنیم. خب وارد شدیم. وارد بشو. اینو میایم انیبلش میکنیم و یه F10 میزنیم که سیو بشه جزئیات. که بزنید سیستم رو ریستارت میشه و XMP شما فعال میشه و باز شما میره بالا و از نهایت قدرت سیستم استفاده میکنین. همین کار فکر کنم به راحتی 30-40 تا FPS اضافه کنه به سیستمتون. خب اگه اون نکاتی که اول ویدیو گفتیم رعایت کرده باشید این کار رو انجام میده. خب میگه میزه سیستم بیاد بالا. واسه چی دارن اینا رو فیلم میگیرن که بدونید بعد این کارا اگه سیستم، مادربرد، رم و همه چیز با هم دیگه همخوانی داشته باشن، مشکلی پیش نیامده باشه، بدون هیچ مشکلی سیستم میاره بالا. اگر مثلا من پیش رفتید، ویدیو قطع شده لازم، اگر مثلا من پیش رفتید و مشکل خورد بودین که یکی از اون موارد قبلی که با هم چک کردیم مشکل داره 100%. خب یه از این تکست منیجر میارم بالا. این قسمت دید درست شد، کامل شد 3200. یه از این قضیه. حالا بریم داخل خود ویندوز دیگه. خب بچه اینم از این. ما دیگه الان قطعاتمون رو چک کردیم، باعثمون رو آپدیت کردیم، XMP رو فعال کردیم. الان اومدیم سراغ این که ویندوز رو آپدیت کنیم، کارت گرافیک رو آپدیت کنیم. حالا یه بینی سازی انجام بدیم واسه کارت گرافیکمون و دیگه این موضوع رو تموم کنیم. خب برای آپدیت کردن ویندوز دیگه همه میدونید قضیه از چه قراره. چرا من دونه دونه از سخت افزار شروع کردم و به آپدیت رسیدم؟ چون نیاز شما حتما این کارو انجام بدید. خب که بعد بزنید آپدیت و بهترین نسخه از اون و هم بایوس بهترین نسخه آپدیت شده، هم از این ور میاد خودش چک میکنه و درایو های مورد نیاز مادربرد پیدا میکنه و آپدیت میکنه. و حتما هم باید دو بار آپدیت بزنید، یعنی یک بار آپدیت میزنید یه سری گزینه‌ها پیدا میکنه، دانلود میکنه، ریستارت میکنید، آپدیت میشه یه از این. و دوباره میاد بالا، دوباره میزنید چک فور آپدیت. این قسمت حالا مثلا دانلود آورده،
دور میزنید چک فور آپدیت، اینجا میارید میزنید اینجا چک فور آپدیت، دوباره میزنید دوباره سری گزینه جدیدی میاره، دوباره میزنید آپدیت. این کار رو تا زمانی انجام میدید که دیگه هیچ گزینه آپدیتی رو نیاره واسه شما. این از این قضیه. خب بخش گیمینگ خیلی هم میگه اینو فعال کنی FPS میگید، نه اینطوری نیست. واسه بعضی از سیستم‌ها این مشکل داره. من به شخص روی دوستم فعال کردم، بدتر FPS اشتراب میشد. رو مال خودم هیچ فرقی نداره، چه آن باشه آف باشه فرق نداره. خب حالا واسه کسایی که آن بذارید، اگه دید FPS تون رفت بالا، خود چه بهتر نرفت بالا، آفش کنید. این از این قضیه. این مال ویندوز جمع شد. یه سی کاری خواستم نشون بدم که مثلا اینو مثلا میبینید، مثلا اینو گرافیکش از بین ببرم، ساده بشه، این داستانا بودن. خب بعد واقعا چک کردم دیدم اصلا به درد نمیخوره، چون وقتی که تو بازی میری تکست منیجر هر چی که بک‌گراند بازی هست رو قفل میکنه، یعنی استاپ میزنه و هیچ FPS از شما نمیگیره. اینا فقط چرت و پرت واسه ویو گرفتن، پس با اینا کار نداریم. میریم سراغ چی؟ سراغ این ویدیو، این داستانا. اولا که برید داخل گوگل این داستانا سرچ بزنید، دانلودش کنید. مثلا من میزنم دانلود گرافیک 3060 Ti، جدید نسخه‌شو دانلود میکنم، نصب میکنم و ریستارت میشه. خب حتما حین نصب هم تیک اولی فعال باشه که هم اپش نصب شه، هم این ویدیو کنترل پنلش نصب شه. بعضی دوستان یه اشتباهی میکنن، خب خودشون پراشو میریزه. چه اشتباهی؟ این اشتباه. بذارید بیارم این قسمت نکنید. اینجا ویندوزی که نصب کردن روی سیستم خودشون، خب میدونی چه؟ میبینی شرکتیه، خب یا یه نسخه دیگه است. خب وقتی که این ویدیو گرافیک رو نصب میکنن، یا اپ نصب نمیشه یا کنترل پنل نصب نمیشه، یا وقتی که میزنن آپدیت خب به یه مشکل خیلی سختی میخورن، یا آپدیت نمیکنه یا اصلا گزینه کمی واسه آپدیت میاره. این عزیز من سعی کنید حتما ویندوزتون چه 10 چه 11 نسخه پروش باشه که همه آیتما رو به شما بده، خب و بهترین کیفیت از یه ویندوز بگیرید. این از این قضیه که این نکته بهش اشاره کنم. آیتما رو بردارم. خب این از این. اولین کار این ویدیو اپ. خب این قسمت میشیم، با همش کار نداریم. این قسمت اینجا اینجا که میاییم برادران عزیز گوگل بگول شگول مگول خودم، دو حالت به ما میده. اینو بزنیم ready for game و یک استودیو. من الان گیمم، کارم گیمه، میخوام گیم میزنم، رو گیم میذارم، یه درایو واسم میاره، میذارم دانلود و آپدیت و نصبش میکنم. کسایی که استودیو هستن مثل پریمیر، افتر افکت کار میکنن، این داستان رو استودیو میذارن. نگاه تمش کلا تغییر کرد، تم پریمیر آورد یا مثلا تم افتر افکت آورد، دیگه تغییر میکنه. واسه گیم هر چیز تغییر میکنه. اینجا هم نسخه‌ای که مثلا آپدیت کرده، خب میگه واسه این بازی این گزینه‌ها بوده، حال کردیم واسهشون، چه باگایی داشتیم اینجا نوشته، فیکسشون کرده و به همین شکل رفته جلو. این از این قضیه. و دانلود میزنیم. اگه خودش گفت ریستارت کن که چه بهتره ریستارت میکنید، اما اگه دانلود کردی نصب کردی و ریستارت نشد، خودتون دستی سیستم رو ریستارت کنید. این از این قضیه. بعد یه گزینه دیگه هم که داره این قسمته. خوبی این ویدیو اینه که حالا AMD خودش دائم همش در حال اپتیمایز کردن، بخیال بیخیال یعنی. خب ولی واسه این قضیه اینه که شما میتونید اپتیمایز کنید اون چیزی که دارید. خب الان مثلا رو اسکان میزنم من، خب میبینید الان هنوز اپتیمایز نشده، چون من نیاز نداشتم اپتیمایز کنم، واسه تنظیم خودم خواستم ایجاد کردم. ولی اپتیمایز اینم خیلی قویه. خب شما FPS میخوای اینو میچرخونید سمت پرفورمنس، اپتیمایز میزنید. اوکی تمام داکن میگه شما تنظیمات قبلیتون الان هست میدیوم فلانه، شما پرفورمنس میخواید کردمش لو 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 فلان، این داستانا تغییرشون دادم. خب تغییرشون دادم واسه FPS بره بالا، پرفورمنس بره بالا. نه من سیستمم قویه، دوست دارم بازی استریم مودم بهترین کیفیت ببینم، اینو تا میارم بالا، اپتیمایز میزنم. خب و انجامش میده. حالا از این قضیه شما میتونید این کارا رو انجام بدید و بازی که دوست دارید انجام بدید و بزنید اپتیمایز کنید و بره جلو و خیلی عالیه. حالا بعضیا میگن داخل خود بازی تغییر بدیم داستانا، فرقش 2 دونه FPS یا نه 3 دونه FPS، آنچنان فرقی نداره. پرفورمنس می‌خواستید این تو طبیعه بالا خودش همه راست درست میکنه، دیگه نیازی که خود درگیر این قضیه کنی. این از این قضیه. ببندیم بریم سراغ کنترل پنل این ویدیو. کنترل پنل خیلی بخش مهمیه. حالا کسی که سیستم قوی دارن، مثلا آقا 4060 بستی دیگه، تو اصلا نباید این آموزش رو ببینی برادر من. تو که 4060 بستی بذار رو همین تیک اولی بمونه. ولی کسی که
زیر سری 40 هستن این دیگه نیاز دارن، چون داره بازی جدید میشه و داستانا نیاز داریم. تیک دومی رو میزنیم. این قسمت که اومدی تنظیمات و کپی من انجام بده بجز این 2 مورد. چرا؟ چون من میخوام این واسه اینه که کیفیت بهتری رو ببینم و باعث میشه FPS بیاد پایین‌تر ها. و خودم دوست دارم مثلا آقا رندرینگ صفحه پیکسل‌های نوری من با این حالت انجام بشه. خب یه مقدار از 1080 میره بالاتر و یکم کیفیت بهتری بهم میده. و شما اینا با حتما رو آف باشه. خودش رو آف هست، نیازی آفش هم کنید. خب از این قسمت تنظیمات و کپی من انجام میدید، میاد پایین همینا. اوکی دیگه چیزی نمیمونه، دقیقاً کپی همین انجام میدید. خب میگم من دونه نمیخونم وقتتون رو بگیرم. یه نکته دیگه هست، مثلا شما یه بازی رفتید FPSش قفل نمیشه و استوری مود و داستانا نیاز نداره از تمام قدرت سیستمتون استفاده بشه. 200 FPS واسه یه بازی استوری مود اصلا نیاز نیست. خب 60 هم به سرش زیادیه. پس چیکار میکنیم ما؟ میایم این قسمت پروگرام. خب حالا مثلا اسکام انتخاب کردم، گفتم مکس فریم ریتی که میخوای به من بدی چند باشه؟ 120 FPS. یعنی بزنم روش این گزینه میاد این بالا درستش میکنم. خب گفتم 120 FPS بیشتر نده به من، اگر نه ولشکان تا 200 میره سیستم خیلی داغ میکنه. خب و الکی از منابع سیستمتون استفاده کنید واسه بازی که FPS واسش مهم نیست. این از این قضیه. این دیگه تموم شد. میایم پایینتر انتخاب میکنید گرافیکتون رو. حالا اتومات میره رو گرافیک و خب واسه خیال راحتی باز انتخابش کنید. چنج رزولوشن. خب من الان مانیتورم 165 هرتز نیم میلی ثانیه است، یعنی نرخ بروز ثانیه صفحه 165 هرتز، یعنی توی یک ثانیه توی کاری انجام میده و نیم میلی ثانیه از انتقالش از کارت گرافیک تا مادربرد. خب این از میبینم و 1080 هم هست، 1920 تا 1080 بهم 165 هرتز میده و میتونم دستی هم تنظیمش کنم. خب حالا کسایی که FPS میخوان با این تنظیمات پی سی این باشه، حالا بستگی مادربردتون بستگی به مانیتورتون داره. حالا من بعضی موقع این بازی استوری مود دارم بازی میکنم مثل گوست آف سوشیما این داستانا، من چیکار میکنم؟ میذارمش رو این که کیفیت بره HD بره خیلی بالا. خب حتی اینم هست. خب بعد مانیتورتون ساپورت کنه. میذارم رو این چی میشه؟ FPS هم 60 میشه، چی هرتز هم 60 میشه. خب یعنی دیگه 60 هرتز بیشتر نیست. بجاش که تمرکز کنه روی پرفورمنس، تمرکز کنه روی کوالیتی گرافیک. خب واسه بازی استریم بود این حرکت بزنین خیلی جوابه، واقعا لذت میبرید اگه مانیتورتون ساپورت کنه. اگر نکنه خب هیچ نمیزنم رو همین بمونه، دست به هیچی نمیزنم. میام پایینتر. این قسمت گلوم خوش شد. من کیفیت رنگم رو 80 گذاشتم. شما هر چی دوست دارید بذارید، دل بخواهیه. 80 کیفیت رنگ زنده ای رو به شما میده. حالا شما خودتون دوست دارید هر چی باشه بسی به خودتون داره. میام پایینتر. نه چیزی تغییر داده بودم دستم خورده بود، خواهیش برش کن. من همین تنظیمات خودم نیاز دارم. اینم خب میزنید که مانیتور انتخاب بشه. اینم چیز بود، اینم خب باز همین شکل. خب بذارم براتون شاید نیاز داشتید. این قسمت هم بهش میگه که حالا تیک دوم فعال میکنی، میزنی رو فول لیمیت، رو فول میزنی که از تمام پیکسل نوری استفاده کنی و بهترین جزئیات نوری رو به شما نشون بده که ربطی به FPS نداره، واسه کیفیت دیدن شماست. خب اینو حتما فعال کنید، خوبه فعالش کنید. و دیگه چیزی نمیمونه. نه واسه این دونه اومدن که اگر چیزی تغییر کرده دستتون خورده بدین چیکارش کنید، شی من بذارید. خب پس شد چی؟ ما دیگه چک کردن سخت افزار داشتیم، آپدیت کردن بایوس XMP و آپدیت ویندوز، آپدیت کارت گرافیک و اینا رو همه رو انجام دادیم و الان دیگه سیستم به نهایت قدرت خودش رسید. خب پس دیگه مشکلی نداره. باز میگم اگر شما بعد از آپدیت کردن بایوس و فعال کردن XMP با صفحه بلو اسکرین مواجه شدید، بدانید آگاه باشید که یا 98% مشکل از رمه، اون 2% آخری مشکل از بایوستونه. پس دیگه هیچی نداره. دیگه این اتفاق افتاد سعی رم میدید رم XMP دار میگیرید مشکلتون حل میشه. این از این قضیه. آقا ممنون که تا اینجا ویدیو همراه ما بودید. ساب و لایک فراموش نشه و به دوستان عزیز